به همین نرمی و لطافت فقط توی چند دقیقه درستش کن. این خمیر درست مثل پارچه میمونه. احتیاج داریم به نصف لیوان آب، نصف لیوان شیر، نصف لیوان روغن که بهتره از روغن مایع مخصوص پخت و پز استفاده کنید. بعد از اون 1 عدد تخم مرغ کوچیک یا اگه تخم مرغتون درشت بود نصفش رو اضافه کنید. نصف قاشق غذاخوری سرکه که میتونه سرکه انگور یا سرکه سفید باشه. حالا این مواد رو با همدیگه ترکیب میکنیم. به این مرحله که رسید، حالا 4 لیوان آرد داریم که کم کم به مواد اضافه میکنیم. آرد رو حتما کم کم اضافه کنید و ترکیب کنید تا جایی که خمیری داشته باشیم که نرم و لطیف باشه و به دستمون هم نچسبه. آرد رو که اضافه کردیم، حالا 1 قاشق مرباخوری سرصاف، بیکینگ پودر و 1 پنس نمک هم اضافه میکنیم. اگه دستور غذا، کیک، شیرینی و یا دسری هست که دوست دارید آموزشش رو توی کانال ببینید، کافیه توی کامنت ها به من بگید تا با هم تجربهش کنیم. در نهایت که خمیرمون به این شکل در اومد، چند بار هم داخل ظرف میکوبیمش تا با ضربه زدن سطح صافتری پیدا کنه. بعد که به این شکل در اومد میذاریمش کنار و 5 دقیقه بهش استراحت میدیم. توی این فاصله شربت باقلوامون رو آماده میکنیم. احتیاج داریم به 1 و 3/4 لیوان شکر که میریزیم توی یه ظرف مناسب و 1.5 لیوان آب بهش اضافه میکنیم. مقداری هم گلاب اضافه میکنیم و 1 قاشق غذاخوری آب لیمو. اضافه کردن گلاب کاملا اختیاریه. میذاریمش روی حرارت تا شکر ذوب بشه. احتیاجی نیست که روی حرارت زیاد بمونه تا شربت قوام بیاد. حالا میایم سراغ خمیرمون و به 4 قسمت تقسیمش میکنیم. هر قسمت رو چونه میکنیم و میذاریم کنار. حتما روی اون چونه های خمیر که کنار گذاشتید رو با یه نایلون بپوشونید که سطح روشون خشک نشه. حالا سطح کارمون رو نشاسته ذرت میپاشیم و خمیرمون رو به این شکل کمی با دست باز میکنیم. روی خمیر رو هم نشاسته ذرت میپاشیم و حالا با استفاده از وردنه مخصوص باقلوا خمیرمون رو باز میکنیم. باید تا جایی که میتونید خمیر رو نازک باز کنید. معمولاً برای باز کردن خمیر باقلوا هر تعداد که خمیر داشته باشن رو روی همدیگه قرار میدن، لابلاش نشاسته ذرت میپاشن و همه رو با هم همزمان باز میکنن. اما برای این کار باید خیلی حرفه‌ای باشید. حتما هم لازم نیست این کار رو انجام بدید. میتونید برای اینکه راحت تر باشید خمیرها رو دونه دونه باز کنید. من تا اینجا و به این حدی که میبینید خمیر رو باز کردم. همینطور که میبینید نرم و لطیفه و درست به حالت پارچه میمونه. هرچه خمیر رو نازک‌تر کنید نتیجه بهتری میگیرید و باقلوای با کیفیت تری دارید. بعد از اینکه خمیر رو نازک باز کردیم، حالا 1 دور اون رو دور وردنه میپیچیم و به این شکل جمعش میکنیم تا حالت چروک به خودش بگیره. حالا بازش میکنیم و از مغزیجاتی که دوست داریم روی سطح خمیرمون میپاشیم. از اونجایی که میخوایم یه باقلوای راحت خونگی و اقتصادی درست کنیم، زیاد مغزیجات روش نمیپاشیم. در همین حد کافیه. حالا دوباره خمیر رو رول میکنیم، جمعش میکنیم و وردنه رو به راحتی از داخل خمیر بیرون میاریم. همینطور که میبینید وردن خیلی راحت از داخل خمیر بیرون میاد. به همین شکل و به همین راحتی همه خمیرها رو آماده میکنیم و اونها رو توی قالب مورد نظرمون میچینیم. اصلا لازم نیست که کف قالب رو ورق نسوز یا کاغذ روغنی بذارید. نظرتون چیه که توی ویدیوهای بعدی یه آموزش دیگه از باقلوا داشته باشیم؟
همه خمیرها رو که آماده کردیم و داخل قالب چیدیم، حالا اونها رو به سایزهای دلخواه برش میزنیم. حالا حدود 50 گرم کره رو ذوب می‌کنیم و 1/4 لیوان روغن مایع رو بهش اضافه می‌کنیم. این ترکیب رو روی باقلواها می‌ریزیم و بعد هم قالبمون رو توی فر قرار میدیم. در فر از قبل گرم شده 180 درجه برای حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت قرار میدیم تا بپزه. باید تمام اطراف باقلواها به این صورت رنگ بگیرن. از فر که بیرون آوردیم همه شربت رو روی باقلواها میریزیم و میذاریم توی دمای محیط بمونن تا زمانی که کاملا سرد بشن و شربت کاملا جذب باقلواها بشه. به همین راحتی میتونید یه باقلوای خوشمزه خونگی درست کنید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لحظات خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.